یه غذای منحصر به فرد و عالی که نه تا به حال هیچ کجا خوردی نه دستورش رو جایی دیدی. با اکوکوک همراه باشید. 3 عدد سیب زمینی درشت رو رنده کنید. داخل صافی بریزید و با پشت قاشق فشار بدید تا آبش گرفته بشه. یه عدد سوسیس رو رنده کنید و به سیب زمینی ها اضافه کنید. سه قاشق غذاخوری پنیر پیتزا. یه دسته جعفری خرد شده. یه قاشق چایخوری نمک و نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه مخلوط کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. 2 عدد تخم مرغ و نصف قاشق چایخوری نمک رو هم بزنید و به مواد اضافه کنید. در آخر 2 قاشق غذاخوری آرد بریزید و مواد رو یک دست کنید. داخل تابه مقداری روغن بریزید. با کمک قاشق از مواد داخل تابه بذارید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. یه طرف که سرخ شد برگردونید تا سمت دیگه هم برشته بشه. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. بهت قول میدم خوشمزه ترین کتلتی میشه که تو عمرت خوردی. حتما درست کن و از طعم بی‌نظیرش لذت ببر. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.